همراهان عزیز شبکه مستند سلام. مراحل ساخت فیلم مستند صدای قدم‌های آب به تهیه کنندگی و کارگردانی امیرهادی ملک اسماعیلی پایان یافت. موضوع فیلم سیستم مدیریت مردمی آب در شهر سمنان هست که یک قدمت 1000 ساله داره. به یک نوعی میشه گفت میراث فرهنگی هست. تولید این فیلم 26 دقیقه‌ای که محصول مرکز گسترش سینمای مستند و تجربی است، اوایل امسال آغاز شد و آبان ماه 1403 به اتمام رسید.